و باز هم سلام دوستای گلم. توی این قسمت میخوایم بریم سراغ یکی از اجتناب ناپذیرترین مسئله های برنامه نویسی وب و چرایی و چگونگی حل این مسئله رو با هم بررسی کنیم. مبحث جذاب ریت لیمیتینگ. این که اصلا ریت لیمیت چی هست رو میتونیم به زبان ساده اینطوری بگیم که هر برنامه که ما استارت میزنیم یا توسعه میدیم یه سری منابع از میزبانش مانند CPU، رم یا حافظه دائمی رو مصرف میکنه. توی اینجور موارد خیلی مهمه که مصرف منابع و تعداد عملیات‌های ایجاد شده توسط این برنامه حتما کنترل بشه. 4 الگوریتم اصلی که توانایی کنترل برنامه‌های ما رو دارن عبارتن از Concurrency Limit، محدود کردن درخواست‌های همزمانی، Fixed Window Limit، محدود کردن تعداد مشخصی از درخواست‌ها در بازه مشخصی از زمان، Sliding Window Limit، محدود کردن تعداد مشخصی از درخواست در قاب‌های تکه‌ای با توجه به تکه‌های سپری شده و در نهایت توکن باگت لیمیت که میتونیم به طور خلاصه بگیم که تا زمانی که توکن وجود داره درخواست‌ها به حیاتشون ادامه میدن وگرنه یا رد میشن یا باید داخل صف منتظر بمونن. اگه یکم سردرگم شدید اصلا نگران نباشید، با مثال همه الگوریتم ها رو با هم پیش میریم. الگوریتم اول Concurrency Limit. این الگوریتم تعداد درخواست‌های همزمان ارسال شده به سرور رو محدود میکنه. من که به شخص کاربرد خاصی ازش ندیدم، چون کسایی که از iOS استفاده میکنن عملاً این محدودیت رو پیش‌فرض دارن. میتونن از قسمت Manage Website گزینه Advanced Setting سکشن دوم Behavior با استفاده از پارامتر Maximum Concurrency Connection تعداد درخواست‌های همزمان رو مدیریت کنیم. الگوریتم دوم Fixed Window Limit. توی این الگوریتم تعداد مشخصی از درخواست‌ها در یک بازه زمانی تعریف شده اجازه دسترسی به منابع پیدا می‌کنن. یه مثال باحال بزنم. شما یه سالن تئاتر رو در نظر بگیرید که خود سالن تئاتر میشه همون ریسورس یا همون میزبان ما و مسلماً هر اجرای تئاتر یه بازه مشخص داره. بیننده ها میشن همون متقاضی ها یا همون ریکوست هامون. زمان که مشخصه از ساعت فلان تا ساعت فلان و تعداد افراد مجاز برای تماشای تئاتر هم که بر اساس صندلی ها از پیش تعیین شدن. مثلا توی این سناریوی ما تماشاگران توی این سالن 50 نفر به مدت 1 ساعت تئاتر میبینن و در همین حین تماشاگران جدید پشت در سالن صف میکشن و پس از اتمام تئاتر 50 نفر بعدی وارد خواهند شد و این چرخه ادامه خواهد داشت. Sliding Window Limit. در این الگوریتم ما یک ویندوز مشخص میکنیم با تعداد مشخصی از ظرفیت درخواست، با این تفاوت که هر ویندوز به تکه های مشخصی تقسیم میشن و توی لایف تایم برنامه این تکه های قبلی هستن که مشخص میکنن تکه آخر چند ظرفیت درخواست باید داشته باشه. برای درک این الگوریتم باید یه بازه زمانی مشخص کنیم. مثلا تا 2 ساعت میخوایم این الگوریتم رو تحت نظر بگیریم. ظرفیت درخواست رو 100 عدد در نظر میگیریم. بعد از اون باید سایز ویندوز رو مشخص کنیم، مثلا 1 ساعت و تعداد تکه ها رو 3 فرض میکنیم. با این اوصاف میشه هر 10 دقیقه یک تکه. برای سناریوی فرضی برنامه رو استارت میکنیم. اولین 10 دقیقه یا بهتر بگم تکه اول بدون درخواست، دومین تکه بدون درخواست، سومین 10 دقیقه 50 درخواست وارد سرور میشه. برای محاسبه چهارمین تکه باید 2 تکه قبلی رو جمع کنیم. 0 به علاوه 0 به علاوه 50 که در نهایت 50 داریم. یعنی ما برای تکه 4 مجوز 50 درخواست هنوز داریم. بریم جلوتر. از این 50 تا 20 تا درخواست میرسه. مشخصاً با احتساب 2 تکه قبلی 50 به علاوه 20 70 درخواست استفاده شده. برای تکه پنجم 30 درخواست باقی میمونه و این روند الی آخر ادامه خواهد داشت. توکن باگت لیمیت. یه ساعت با تعدادی توپ توی ذهنتون تصور کنید که تعدادی متقاضی برای برداشتن توپ کنارش ایستادن. تعداد توپ ها محدود و طی یک بازه مشخصی توپ های جدید داخل سطح انداخته میشه. تعداد متقاضی مجاز برای صف رو از قبل ما مشخص میکنیم، مثلا 3 نفر. در این الگوریتم یه قاعده کلی وجود داره که اگه به سطح رسیدی توپ داشت برمی‌داری میری سراغ انجام کار مورد نظرت، اگه نداشت باید وایسی داخل صف که متاسفانه صف هم محدود کردیم و 3 نفر بیشتر نمیتونن داخل صف وایسن. اگه تو نفر 4 باشی سرور میگه حاجی شرمنده تو صف وای نسن اون گیرت نمیاد و تو رد خواهی شد.
از مباحث تئوری بگذریم، بریم سراغ کد. اول از همه باید پکیج ASP.NET Core Rate Limit رو نصب کنید که ما از قبل نصبش کردیم. بعد از اون برای کانفیگ لیمیتر سراغ program.cs میریم. توی این ویدیو من تمام گزینه‌های ممکن لیمیتر رو بررسی میکنم که شما بر حسب نیازتون هر کدوم که لازم دارید رو استفاده کنید. در کل لیمیتر به 2 حالت پیاده سازی میشه. گزینه اول لیمیت بای پالیسی، همونجور که از اسمش پیداست به صورت یه پالیسی تعریف میشه و هر جا که لازمه میتونید فراخونیش کنید. گزینه دوم گلوبال لیمیتر. در واقع این گزینه برای لیمیت های جامعی که در نظر دارید خوبه، چون روی تمام اند پوینت ها اعمال میشه. یه نکته بگم، فراموش نکنید که در صورت استفاده از لیمیتر حتما باید app.useRateLimit رو بنویسید. خب بریم سراغ بررسی گزینه اول لیمیت بای پالیسی. من این آپشن رو برای راحتی شما به 2 بخش تقسیم کردم که تفاوت چندانی نداره. فقط تفاوتشون اینه که نوع اول بدون تفکیک کاربرها لیمیت رو انجام میده، همون نورمال لیمیتر، ولی نوع دوم میتونید براش کلید تعریف کنید و بر اساس کلید تفکیک کنید کاربرها بعد لیمیت بشه. بریم جلو تا مثال بزنم. 4 الگوریتم اصلی برای همه حالت‌ها یکسانه ولی نحوه پیاده سازیشون متفاوته. برای همین توی همه حالت‌ها ما 4 الگوریتم اصلی رو مشاهده می‌کنیم. نوع اول که همه کاربرها رو به یه چشم می‌بینه رو اول از همه داریم که همون نورمال لیمیتر باشه. الگوریتم اول کانکورنسی لیمیتر. برای پیاده سازی لیمیتر builder.service.addRateLimiter رو فراخوانی می‌کنیم. اولین و مهمترین گزینه پالیسی نیم هستش که میتونید برای اعمال پالیسی این نام رو فراخوانی کنید. و اما آپشن اول پرمیت لیمیت که تعداد درخواست رو ست میکنه. آپشن دوم کیو پروسس اوردر، ترتیب پردازش صف. آپشن سوم کیو لیمیت که محدودیت صف رو مشخص میکنه. تو این سناریو ما مشخص کردیم که تعداد یه درخواست همزمانی و یه درخواست هم میتونه داخل صف وایسه و بر اساس قدیمی تر بودن درخواست داخل صف قرار بگیره و به سرور برسه. الگوریتم دوم فیکسد ویندو لیمیتر هستش که یه دونه پالیسی نیم میگیره. آپشن اولش آتو ریپلنیشمنت هستش که نشون میده تکمیل خودکار اتفاق بیفته یا نه. در صورت فالس بودن شما میتونید با ترای ریپلنیش تکمیل رو انجام بدید. و اما آپشن دوم آپشن ویندو. بازه ویندو واسه رفرش کردن ظرفیت درخواست‌ها رو نشون میده. به عنوان مثال ما مشخص کردیم هر 10 ثانیه یعنی داخل هر بازه 10 ثانیه 3 تا درخواست بیشتر به سرور نرسه و الباقی تا محدودیت 2 تا داخل صف قرار میگیرن و بقیه برمیگردن. الگوریتم سوم اسلایدینگ ویندو لیمیتر هستش. با کی پالیسی اسلایدینگ ویندو مشخص کردیم کاستومه، هر کی هرچی دوست داشت میتونه بذاره. و اولین آپشن ویندو هستش، بازه ویندو 30 ثانیه. و آپشن دوم سگمنت پر لیمیت هستش، تعداد تکه در هر ویندوز رو مشخص میکنه. اینجا توی این سناریو ما مشخص کردیم در هر 30 ثانیه 3 تا سگمنت مشخص بشه با پرمیت لیمیت 100، یعنی هر تکه 10 ثانیه قرار میگیره و در هر 30 ثانیه سرور 100 تا درخواست پاسخ میده. و اما الگوریتم آخر با پالیسی نیم توکن باگت که آپشن اول توکن لیمیت هستش، ظرفیت 100 رو نمایش میده. دومین پارامتر توکن پر پریود هستش، میزان توکن اضافه شونده در بازه مشخص. گزینه سوم ریپلنیشمنت پریود هستش که 20 ثانیه تعریف کردیم. به عنوان مثال تو این سناریو ما تعریف کردیم هر 20 ثانیه 4 تا درخواست برامون دوباره آپدیت بشه و توکن ایجاد بشه و داخل صف قرار بگیره برای درخواست‌های بعدی. و ظرفیت صف هم که 6 تاست. و اما نوع دوم کاربرها بر اساس کلیدی که مشخص میکنیم تفکیک میشن و بعد لیمیت اعمال میشه. به عنوان مثال شما تصور کنید که فقط از یک آی پی خاص سرور داره اتک میخوره یا زیر بار میره. به هر حال سرور نباید کل درخواست‌ها رو از همه کاربرها بلاک کنه.
اینجاست که اهمیت تفکیک کاربرها مشخص میشه. خب بریم سراغ 4 الگوریتم خودمون. نحوه پیاده سازی لیمیتر با کلید اینجوریه که builder.services.add_rate_limiter option.add_policy پالیسی نیم رو وارد میکنید و به عنوان کانتکست میتونید آپشن و پارتیشن کلید رو بهش پاس بدید که اینجا به عنوان مثال ما ریموت آی پی آدرس رو یا همون آی پی آدرس کاربر رو بهش پاس دادیم، یعنی به صورت مجزا تفکیک کردیم که هر کاربر با هر آی پی آدرس مجزا 3 تا درخواست پرمیت لیمیت داره. و اما الگوریتم دوم اسلایدینگ ویندو لیمیتر که دوباره مثل همون الگوریتم قبل، تنها تفاوتش وجود آی پی آدرس به عنوان کلیده. و سومین الگوریتم دقیقاً به همین منوال، چهارمین الگوریتم دوباره به همون منوال آپشن گرفته و کلید پارتیشن. نحوه پیاده کردن پالیسی لیمیتر روی یک کنترلر یا یک اکشن به این نحوه که شما میتونید با استفاده از اتریبیوت enable rate limiting داخل پرانتز پالیسی نیم اعمالش کنید، یا اگه لازم بود که کنترلر یا اکشن خاصی رو استثناء قرار بدید که لیمیتر اعمال نشه، میتونید از اتریبیوت disable rate limiting استفاده کنید. یه نکته اینجا بگم، در صورتی که نیاز داشته باشیم لیمیتر خاصی رو روی همه کنترلر هاتون اعمال کنید، میتونید به صورت required rate limiting داخل پرانتز نیم پالیسیتون روی همه کنترلرها اعمال کنید. در نهایت میرید سراغ گلوبال لیمیتر ها که بدون نیاز به پالیسی و این ماجراها روی همه اندپوینت ها خودش اعمال میشه. اینجا من 2 نمونه الگوریتم رو براتون کامل نوشتم. نمونه اول از جنس فیکس ویندو لیمیتر هستش، با این تفاوت که آپشن دات گلوبال لیمیتر رو من استفاده کردم و پارتیشن ریت لیمیتر رو بهش پاس دادم. بقیه ماجرا مثل همون دفعه قبل، همون پارتیشن لیمیتر رو استفاده میکنید و همون آپشن ها. این سناریو میگه 3 تا درخواست در هر 5 ثانیه کل سرور میتونه جواب بده و برای همه این پوینت ها اعمال شده. و اما نمونه دوم از جنس توکن پاکت لیمیتر هستش. این هم دقیقاً مثل مورد قبل از گلوبال لیمیتر استفاده کردم و همونجور که مشاهده میکنید آپشن ها رو بهش پاس دادیم. تا اینجا تئوری رو دیگه میذاریم کنار و وارد عمل بشیم، برنامه رو اجرا کنیم و یه تست بگیریم. خب بریم یه سری به کانفیگمون بزنیم و برگردیم. من تمام لیمیترهای اضافی رو کامنت کردم و فقط یکی برای تست گذاشتم. توی این سناریو 3 تا درخواست در هر 10 ثانیه پاسخ داده میشه. و اما یه چیزی فراموش نکنم بگم، اینکه ریجکشن استاتوس کد شما میتونید عوض کنید در صورت نیاز. اگه قرار بود درخواستی ریجکت بشه با چه استاتوس کدی به کاربر نمایش داده بشه. بریم که تست کنیم. الان به عنوان مثال 429 گذاشته بودیم و اما رانر رو روی 100 تا درخواست و دیلی 1 ثانیه و سیو ریسپانس گذاشتیم. ببینیم چی میشه. درخواست اول 200، دوم 200، سوم 200، چهارم 429، ارور و 200 3 تا درخواست 200، درخواست بعدی ارور و 200. بذار استاپش کنیم بررسی کنیم. 3 تا درخواست 200 داشتیم طبق روال، پرمیت لیمیتمون چون 3 بود. 4 5 6 7 8 9 10 دقیقاً روی 10 ثانیه 3 تا درخواست دیگه شارژ شد و به همون پاسخ داد. درخواست اول، درخواست دوم، درخواست سوم، دوباره 1 2 و الی آخر. یعنی هر 10 ثانیه ما 3 تا درخواست داریم ریسپانس میگیریم و بعد از 3 تا درخواست همونجور که استاتوس کدمون رو 429 گذاشته بودیم درخواست ارور میگیره. این دفعه بریم کیوب تعریف کنیم ببینیم با صف چه اتفاقی میفته.
توی سناریو ما گفتیم 2 تا درخواست میتونن داخل صف قرار بگیرن. run again. درخواست اول 200، دوم 200، سوم 200. درخواست بعدی توی صف گیر افتاد. درخواست بعدی جواب گرفت. 6 ثانیه الی 7 ثانیه منتظر موند. 3 تا درخواست دوباره جواب و درخواست بعدی دوباره گیر افتاد. به همین راحتی ما کیو تعریف کردیم برای درخواست بعدی که توی صف بمونن. بریم سراغ سناریوی بعد، یعنی همون توکن پاکت. توی این سناریو 5 تا درخواست داریم. صف رو نمیخوایم و ویندوهامون 10 ثانیه‌ای هستن و در هر 10 ثانیه 2 تا درخواست برامون دوباره شارژ میشه و 2 تا توکن به سطح اضافه میشه و میتونه کاربر بیاد درخواست بده. run again. درخواست اول 200، دوم، سوم، چهارم، پنجم و یه دونه ارور، 2 تا ارور، 3، 4 تا ارور، یه دونه 200، دوباره یکی ارور، 2 تا ارور، 3 تا ارور، دوباره 200. تفاوت احساس کردید؟ هر 4 الی 5 ثانیه یه درخواست 200 دوباره. یعنی اگه بخوایم حساب کنیم توی 10 ثانیه 2 بار شارژ میشه. هر 5 ثانیه یک بار به صورت روال یه توکن شارژ میشه، یه درخواست جواب داده میشه و دوباره درخواست‌های بعدی رد خواهند شد. خب دوستان، من سوس رو طبق روال توی گیت هاب قرار میدم تا در صورت نیاز استفاده کنید. امیدوارم نهایت استفاده و لذت رو از آموزش برده باشید. توی کامنت ها منتظر نظرات و سوالاتتون هستم. See you around.